وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في کتاب مبین. هیچ جنبنده ای در زمین نیست مگر اینکه روزیش بر عهده خداست و او قرارگاه و مکان دفنش را می‌داند. همه اینها در کتابی روشن است. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. و او کسی است که آسمانها و زمین را در 6 روز آفرید و عرش او بر آب بود تا شما را بیازماید که کدام یک از شما به عمل نیکوتر است. و اگر به آنها بگویی شما پس از مرگ برانگیخته میشوید، مسلماً کافران میگویند این سخن جز جادوی آشکار نیست. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. و اگر تا زمان محدودی عذاب را از آنها به تأخیر اندازیم، البته از روی تمسخر میگویند چه چیزی مانع آن شده است. آگاه باشید روزی که عذاب به سراغشان آید از آنها برگردانده نخواهد شد و آنچه را به مسخره میگرفتند آنان را در بر خواهد گرفت. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. و اگر از جانب خیش رحمتی به انسان بچشانیم سپس آن را از او بگیریم، همانا او بسیار ناامید و ناسپاس خواهد شد. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. و اگر پس از رنج و سختی که به او رسیده است نعمت و آسایشی به او بچشانیم، البته میگوید سختی ها از من دور شد، همانا او شادمان و فخر فروش می شود. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. مگر کسانی که صبر کردند و کارهای نیک انجام دادند آنان برایشان آمرزش و پاداش بزرگی است. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
پس ای پیامبر شاید برخی از آنچه که به تو وحی می شود واگذاری و سینه ات از این جهت تنگ و ناراحت شود که گویند چرا گنجی بر او نازل نشده یا فرشته ای همراه او نیامده است. تو تنها هشدار دهنده ای و خداوند بر همه چیز نگهبان است. ام یقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقین. میگویند این قرآن را از خود بافته و به خدا نسبت داده است. بگو اگر راست میگویید شما هم 10 سوره به هم بافته مانند آن بیاورید و غیر از خدا هر که میتوانید به یاری بطلبید. فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَأَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَهَلْ أَنتُم مُّسْلِمُونَ. پس اگر آنها دعوت شما را نپذیرفتند بدانید که قرآن فقط به علم خدا نازل شده است و اینکه هیچ معبودی جز او نیست. پس آیا شما مسلمان میشوید؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. کسی که زندگانی دنیا و زینت آن را بخواهد پاداش اعمالش را در این دنیا به طور کامل و تمام به آنها می‌دهیم و چیزی از آنها کم و کاست نخواهند شد. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. اینان کسانی هستند که در آخرت جز آتش جهنم نصیبی نخواهند داشت و آنچه را در دنیا انجام داده اند برباد رفته است و آنچه را عمل می کردند باطل است. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. آیا کسی که از سوی پروردگارش دلیل روشن دارد و به دنبال آن شاهدی از سوی او باشد و پیش از آن کتاب موسی که پیشوا و رحمت بود بر صحت آن گواهی دارد همانند کسی است که دلیلی ندارد؟ اینان به آن قرآن ایمان می‌آورند و از گروه های مختلف هر کس به آن کافر شود پس آتش وعدگاه اوست. پس تردیدی در آن نداشته باش، بیگمان آن حق است از جانب پروردگارت ولیکن بیشتر مردم ایمان نمی آورند. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم
الا لعنة الله علی الظالمین. و چه کسی ستمکارتر است از کسی که بر خدا دروغ می‌بندد. آنان روز قیامت بر پروردگارشان عرضه می‌شوند و گواهان می‌گویند اینها همان کسانی هستند که بر پروردگارشان دروغ بستند. هان لعنت خدا بر ستمکاران باد. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. همان کسانی که مردم را از راه خدا باز می‌دارند و آن را کج و منحرف می‌جویند و آنان به آخرت کافرند. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. آن هیچگاه نمیتوانند در زمین خدا را عاجز کنند و جز خدا دوستان و یاورانی ندارند. عذاب برای آنان دوچندان خواهد شد. توان شنیدن حق را نداشتند و حقیقت را نمیدیدند. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. اینان کسانی هستند که به خودشان زیان زده اند و آنچه برمی بافتند از نظر آنها گم شدند. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. بدون شک آنها در آخرت از همه زیانکارترند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. بیگمان کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند به سوی پروردگارشان فروتنی کردند آنها اهل بهشتند. آنان در آن جاودان خواهند ماند. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا افلا تذكرون. مثل این دو گروه مانند کور و کر و بینا و شنواست. آیا این دو در وصف یکسانند؟ آیا پند نمیگیرید؟ ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. و به راستی ما نوح را به سوی قومش فرستادیم و به آنها گفت همانا من برای شما هشدار دهنده آشکار هستم. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. الله را نپرستید همانا من از عذاب روز دردناک بر شما می ترسم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
پس اشراف کافر قومش گفتند ما تو را جز بشری همانند خودمان نمی بینیم و نمی بینیم کسانی که از تو پیروی کرده اند مگر گروهی اراذل ساده لوح قوم ما هستند و ما برای شما فضیلتی بر خود نمی بینیم بلکه شما را دروغگو می پنداریم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. نوح گفت ای قوم من به من خبر دهید اگر من دلیل و حجت آشکاری از پروردگارم داشته باشم و از نزد خود رحمتی به من عطا کرده باشد پس آن بر شما پوشیده مانده است. آیا می توانیم شما را به پذیرش آن اجبار کنیم در حالی که شما از آن کراهت دارید؟ وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَلَكِنِّي أراكم قوما تجهلون. ای قوم من بر رساندن این دعوت از شما مالی نمی طلبم. پاداش من تنها بر خداست و من هرگز کسانی را که ایمان آورده اند از خود طرد نمی کنم. همانا آنها پروردگارشان را ملاقات خواهند کرد ولیکن من شما را قومی نادان می بینم. وَيَا قَوْمِ مَنْ يَنْصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِنْ طَرَدتُّهُمْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ. به ای قوم من اگر من آنها را طرد کنم چه کسی من را در برابر خدا یاری می کند؟ آیا پند نمی گیرید؟ ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. و من به شما نمی گویم که گنج های خدا نزد من است و غیب نمی دانم و نمی گویم که من فرشته ام و نمی گویم کسانی که در نظر شما حقیر می آیند خداوند به آنها خیری نخواهد داد. خدا به آنچه در دلهای آنان است آگاه تر است. قطعا آنگاه از ستمکاران خواهم بود. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قوم گفتند ای نوح به راستی که با ما جدال کردی و زیاد هم جدال و بحث کردی، پس اگر از راست گویانی آنچه را که به ما وعده می دهی بیاور. قال انما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. نوح گفت
اگر خدا بخواهد آن را برای شما می آورد و شما از آن نتوانید گریخت. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. و اگر خداوند بخواهد شما را گمراه سازد و من بخواهم شما را نصیحت کنم، نصیحت من سودی برای شما نخواهد داشت. او پروردگار شماست و به سوی او بازگردانده می شوید. ام یقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. آیا مشرکان میگویند پیامبر آن قرآن را بافته و به خدا نسبت داده است؟ ای پیامبر بگو اگر من آن را بافته باشم پس گناهم بر عهده من است و من از گناهانی که شما می کنید بیزارم. و اوحی الی نوح انه لن یؤمن من قومك الا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. و به نوح وحی شد که از قوم تو جز آنهایی که ایمان آورده اند دیگر هیچ کسی ایمان نخواهد آورد، پس بر آنچه که می کردند غمگین مباش. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. و اکنون به دیدگان ما و به وحی ما کشتی بساز و درباره کسانی که ستم کردند با من سخن مگو که آنان غرق شدنی هستند. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. و نوح کشتی را می ساخت و هرگاه گروهی از اشراف قومش بر او می گذشتند او را مسخره می کردند. نوح می گفت اگر ما را مسخره می کنید پس ما نیز شما را مسخره خواهیم کرد همین گونه که مسخره می کنید. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقیم. پس به زودی خواهید دانست چه کسی عذاب به سراغش می آید که خارش سازد و عذاب جاودان بر چه کسی وارد خواهد شد. حتی اذا جاء امرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. این حالت همچنان ادامه داشت تا زمانی که فرمان فرا رسید و آب از تنور جوشیدن گرفت. به نوح گفتیم از هر جفتی از حیوانات 2 نر و ماده در آن کشتی برگیر و همچنین خاندانت را، جز کسی که وعده هلاک قبلا بر او مقرر شده است
و نیز کسانی که ایمان آورده اند را برگیر و جز عده اندکی همراه او ایمان نیاوردند. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. نوح گفت در آن کشتی سوار شوید، حرکت آن و توقف آن به نام خداست، همانا پروردگارم آمرزنده مهربان است. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. و آن کشتی آنها را در موجی همچون کوه ها می برد و در آن هنگام نوح فرزندش را که در کنار ای بود صدا زد: ای فرزندم، همراه ما سوار شو و با کافران مباش. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. گفت به زودی به کوهی پناه میبرم که مرا از آب حفظ کند. نوح گفت امروز هیچ نگهدارنده‌ای در برابر فرمان خدا نیست مگر کسی که خدا به او رحم کند. و ناگاه موج در میان آن دو حائل شد، پس او از غرق شدگان گردید. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. و گفته شد ای زمین آبت را فرو بر و ای آسمان بارانت را فرو بند. و آب فرو نشست و کار به انجام رسید و کشتی بر کوه جودی قرار گرفت. و گفته شد دوری و هلاکت باد بر گروه ستمکاران. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. و نوح پروردگارش را ندا داد، پس گفت پروردگارا، همانا پسرم از خاندان من است و بیگمان وعده تو حق است و تو بهترین داورانی. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. مود ای نوح، همانا او از خاندان تو نیست، بیگمان او عمل غیر صالحی است، پس چیزی که به آن علم نداری از من مخواه، من به تو اندرز میدهم مبادا که از جاهلان باشی. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. نوح گفت پروردگارا، همانا من به تو پناه میبرم که از تو چیزی بخواهم که به آن علم ندارم
و اگر مرا نبخشی و بر من رحم نکنی از زیانکاران خواهم بود. قیل یا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. گفته شد ای نوح به سلامتی از سوی ما و همراه با برکتهای فراوان بر تو و بر امتهایی که با تو اند فرود آی و امتهایی نیز هستند که به زودی آنها را از نعمتها بهره مند سازیم، سپس عذاب دردناکی از سوی ما به آنها خواهد رسید. تلك من انباء الغیب نوحیها الیک ما كنت تعلمها انت ولا قومك من قبل هذا فاصبر ان العاقبة للمتقین. اینها از خبرهای غیب است که آن را به تو ای پیامبر وحی می‌کنیم. نه تو و نه قومت پیش از این آن را نمی‌دانستید، پس صبر کن، بیگمان عاقبت از آن پرهیزگاران است. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. و ما به سوی قوم عاد برادرشان هود را فرستادیم. گفت ای قوم من، خدا را بپرستید که معبودی جز او برای شما نیست و شما جز افترازن نیستید. یا قوم لا اسألكم عليه اجرا ان اجری الا على الذي فطرني افلا تعقلون. ای قوم من، بر رساندن این دعوت از شما پاداشی نمی طلبم. پاداش من تنها بر عهده کسی است که مرا آفرید. آیا خرد نمی ورزید؟ و یا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا الیه یرسل السماء علیکم مدرارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. و ای قوم من، از پروردگارتان طلب آمرزش کنید، سپس به سوی او باز گردید و توبه کنید تا باران آسمانی را پی در پی بر شما فرو ریزد و نیرویی بر نیرویتان بیفزاید و گناهکاران روی نگردانید. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. گفتند ای هود، برای ما دلیل روشنی نیاورده ای و ما به خاطر گفتار تو معبودهایمان را رها نمی کنیم و ما به تو ایمان نمی آوریم. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
ما چیزی جز این نمی گوییم که بعضی از معبودانمان آسیبی به تو رسانده اند. هود گفت همانا من خدا را گواه میگیرم و شما نیز گواه باشید که من از آنچه شریک خدا قرار میدهید بیزارم. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. غیر از او پس همگی برای من نقشه بکشید، آنگاه مرا مهلت ندهید. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. همانا من بر الله که پروردگار من و پروردگار شماست توکل کردم. هیچ جنبنده ای نیست مگر آنکه او گیرنده پیشانیش است. بیگمان پروردگارم بر راه راست است. فَإِن تَوَلَّوْا فَقَدْ أَبْلَغْتُكُم مَّا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا إِنَّ رَبِّي عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِیظٌ. پس اگر روی برگردانید به راستی که من آنچه را که با آن به سوی شما فرستاده شده بودم به شما رساندم و پروردگارم گروه دیگری را جانشین شما خواهد کرد و شما هیچ زیانی به او نمی توانید برسانید. بیگمان پروردگارم بر همه چیز نگهبان است. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غلیظ. و هنگامی که فرمان ما فرا رسید هود و کسانی که با او ایمان آورده بودند به رحمتی از سوی خیش نجات دادیم و آنها را از عذاب سخت رهاندیم. و تلك عاد جحدوا بآیات ربهم وعصوا رسله واتبعوا امر كل جبار عنید. و این قوم عاد بود که آیات پروردگارشان را انکار کردند و از پیامبران او نافرمانی کردند و از فرمان هر سرکش دشمن حق پیروی کردند. و اتبعوا فی هذه الدنیا لعنة و یوم القیامة الا ان عادا كفروا ربهم الا بعدا لعاد قوم هود. آنها در این دنیا و نیز روز قیامت لعنت به دنبال دارند. آگاه باشید که قوم عاد به پروردگارشان کفر ورزیدند. هان بر عاد قوم هود دوری و هلاکت باد. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قریب مجیب. و به سوی قوم ثمود برادرشان صالح را فرستادیم. گفت ای قوم من
الله را بپرستید که معبودی جز او برای شما نیست. او شما را از زمین پدید آورد و شما را در آن به آباد کردنش گمارد. پس از او آمرزش بطلبید، سپس به سوی او بازگردید و توبه کنید. همانا پروردگارم نزدیک و اجابت کننده است. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. گفتند ای صالح، پیش از این ما به تو امید می داشتیم. آیا ما را از پرستش آنچه نیاکانمان می پرستیدند باز می داری؟ و به راستی ما از آنچه ما را به سوی آن دعوت می کنی سخت در شک و تردید هستیم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. گفت ای قوم من، به من خبر دهید که اگر من دلیل آشکاری از پروردگارم داشته باشم و از جانب خود رحمتی به من عطا کرده باشد، پس اگر نافرمانی او کنم چه کسی مرا در برابر خدا یاری می کند؟ پس شما جز زیان بر من نخواهید افزود. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قریب. ای قوم من، این ماده شتر خداوند است که برای شما نشانه است. پس بگذاریدش در زمین خدا بچرد و هیچ آزاری به آن نرسانید که عذابی نزدیک شما را فرا گیرد. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غیر مکذوب. پس آنها آن ماده شتر را پی کردند. آنگاه صالح به آنها گفت 3 روز در خانه هایتان بهره‌مند گردید و بعد از آن عذاب خواهد آمد. این وعده است که دروغ نخواهد بود. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. پس چون فرمان عذاب ما فرا رسید، صالح و کسانی که با او ایمان آورده بودند به رحمتی از سوی خیش از آن عذاب و از رسوایی آن روز نجات دادیم. بیگمان پروردگار تو همان قوی و پیروزمند است. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. و کسانی را که ستم کرده بودند صیحه‌ای فرو گرفت، پس در خانه های خود به روی افتادند و مردند. كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. چنان که گویی در آن دیار نبوده اند، آگاه باشید که قوم ثمود به پروردگارشان کفر می‌ورزیدند. هان بر قوم ثمود دوری و هلاکت باد. ولقد جاء
جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنیذ. به راستی فرستندگان ما با بشارت نزد ابراهیم آمدند، گفتند سلام. ابراهیم نیز در پاسخ گفت سلام. پس طولی نکشید که گوسالی بریان آورد. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. چون دید دستانشان به سوی آن نمی رسد و نمی خورند، به آنها گمان بد برد و در دل از آنان احساس ترس کرد. فرشتگان گفتند نترس، بیشک ما به سوی قوم لوط فرستاده شده ایم. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. و همسرش ساره ایستاده بود، پس از خوشحالی خندید. آنگاه او را به اسحاق و بعد از او به یعقوب بشارت دادیم. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. ساره گفت ای وای بر من، آیا من میزایم در حالی که پیر زنم و این شوهرم نیز پیر است؟ به راستی این چیز عجیبی است. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجید. فرشتگان گفتند آیا از فرمان خدا تعجب می کنی؟ رحمت خدا و برکاتش بر شما اهل بیت باد، همانا او ستوده بزرگوار است. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. پس چون ترس از دل ابراهیم بیرون رفت و بشارت به او رسید، درباره قوم لوط با ما مجادله شروع کرد. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. بیگمان ابراهیم بردبار، لابه‌گر بازگشت کننده بود. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ای ابراهیم، از این سخن بگذر که به راستی فرمان عذاب پروردگارت فرا رسیده است و مسلماً عذابی بدون برگشت برایشان خواهد آمد. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. و چون فرستادگان ما نزد لوط آمدند، از آمدن آنان نگران و دلتنگ شد و گفت این روز بسیار سختی است. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن
قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشید. و قوم او شتابان به سوی او آمدند و پیش از این کارهای زشت مرتکب می شدند. لوط گفت ای قوم من، اینها دختران من هستند، با آنها ازدواج کنید، آنان برای شما پاکیزه ترند. و از خدا بترسید و مرا در مورد مهمانانم رسوا نکنید. آیا در میان شما یک مرد عاقلی وجود ندارد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. گفتند به راستی تو میدانی که ما به دختران تو نیازی نداریم و تو خوب میدانی که ما چه میخواهیم. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شدید. لوط گفت کاش در برابر شما قدرتی داشتم و یا به تکیهگاه محکمی پناه می بردم. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقریب. فرشتگان گفتند ای لوط، ما فرستادگان پروردگار تو هستیم، آنها هرگز به تو نخواهند رسید. پس در پاسی از شب گذشته خانواده‌ات را از این شهر ببر و هیچ یک از شما روی بر نگرداند جز همسرت که به او خواهد رسید آنچه که به آنها رسد. بیگمان وعدگاهشان وقت صبح است. آیا صبح نزدیک نیست؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. پس چون فرمان ما فرا رسید، آن شهر بر سرزمین را زیر و رو کردیم و بر سر آنها سنگ‌هایی از سنگ و گل متراکم روی هم فرو باریدیم. مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعید. سنگ‌هایی که نزد پروردگارت نشاندار بود و این سنگ‌ها و عذاب از سایر ستمگران دور نیست. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. و به سوی قوم مدین برادرشان شعیب را فرستادیم. گفت ای قوم من، الله را بپرستید که معبودی جز او برای شما نیست و پیمان و میزان را کم نکنید. من شما را در نعمت می بینم و من بر شما از عذاب روز فراگیر می ترسم.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. و ای قوم من، پیمانه و میزان را با عدالت تمام و کامل دهید و اشیاء مردم را کم ندهید و در زمین به فساد نکوشید. بقیت الله خیر لكم ان کنتم مؤمنین وما انا علیکم بحفیظ. اگر ایمان داشته باشید باقی گذاشته خداوند برای شما بهتر است و من بر شما نگهبان نیستم. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. گفتند ای شعیب، آیا نمازت به تو فرمان می دهد که آنچه را که نیاکانمان می پرستیدند رها کنیم یا آنچه را می خواهیم در اموالمان انجام دهیم؟ بیگمان تو مردی بردبار عاقلی هستی. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. شعیب گفت ای قوم من، به من خبر دهید اگر من دلیل آشکاری از پروردگارم داشته باشم و از سوی خود رزق نیکویی به من عطا کرده باشد، آیا نباید از او اطاعت کنم؟ و من نمیخواهم با شما مخالفت کنم درباره چیزی که شما را از آن نهی میکنم. من جز اصلاح تا آنجا که توانایی دارم نمیخواهم و توفیق من جز به فضل خدا نیست. بر او توکل کردم و به سوی او باز میگردم. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعید. و ای قوم من، دشمنی با من سبب نشود که به شما نیز عذابی برسد همانند آنچه که به قوم نوح یا قوم هود یا قوم صالح رسید و قوم لوط از شما چندان دور نیست. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. و از پروردگارتان آمرزش بطلبید، سپس به سوی او بازگردید و توبه کنید، همانا پروردگارم مهربان و دوستدار است. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. گفتند ای شعیب، بسیاری از آنچه را که میگویی نمیفهمیم و به درستی که ما تو را در میان خود ناتوان میبینیم و اگر احترام قبیله‌ات نبود
مسلماً تو را سنگسار می کردیم و تو نزد ما گرانقدر نیستی. قال یا قوم ارهطی اعز علیکم من الله واتخذتموه وراءكم ظهریا ان ربی بما تعملون محیط. شعیب گفت ای قوم من، آیا قبیله من نزد شما گرامی تر از خداوند است و فرمان او را پشت سر خیش انداخته اید؟ بیگمان پروردگارم به آنچه انجام می دهید احاطه دارد. و یا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. و ای قوم من، شما به روش خودتان عمل کنید، من هم به روش خود عمل می کنم. به زودی خواهید دانست چه کسی عذاب به سراغشان می آید که رسوایش کند و چه کسی خود دروغگوست. شما انتظار بکشید، من نیز با شما در انتظارم. ولما جاء امرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. و چون فرمان ما فرا رسید، شعیب و کسانی را که با او ایمان آورده بودند به رحمتی از سوی خود نجات دادیم و کسانی را که ستم کردند صیحه‌ای فرو گرفت، پس در دیار خود به رو افتادند و مردند. كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. چنان که گویی هرگز در آن دیار نبودند. آگاه باشید دوری و هلاکت باد بر قوم مدین، همان گونه که قوم ثمود دور و هلاک شدند. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. و به راستی موسی را با آیات خود و دلیلی آشکار فرستادیم. إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشید. به سوی فرعون و اطرافیانش، پس آنها از فرمان فرعون پیروی کردند و فرمان فرعون درست نبود. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. فرعون روز قیامت پیش روی قومش است، پس آنها را وارد آتش جهنم کرد و جهنم چه بد آبش خور و جایگاهی است که بر آن وارد شدند. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. و در این دنیا و روز قیامت لعنتی به دنبال دارند، چه بد عطایی است که به آنها داده شد. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. این برخی از اخبار آبادی ها و شهرهاست که آن را برای تو بازگو می کنیم، که برخی از آنها هنوز باقی است و برخی دیگر درو شده است. وما ظلمناهم ولكن ظلموا
أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبیب. و ما به آنها ستم نکردیم ولیکن آنها خود بر خویشتن ستم کردند. پس هنگامی که فرمان پروردگارت فرا رسید معبودانشان که به جای خداوند می‌خواندند پس چیزی از آنان دفع نکردند و آنها را جز هلاکت نیفزودند. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شدید. و این چنین است مجازات و گرفت پروردگارت هنگامی که فرو گیرد و مجازات کند آبادی ها و شهرها را که مردمش ستمکار باشند. بیگمان مجازات و گرفت او دردناک و سخت است. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. یقینا در این پند و نشانه است برای کسی که از عذاب آخرت بترسد. آن روز روزی است که مردم همه در آن گرد آورده شوند و آن روز روزی است که همگی حاضر شوند. وما نؤخره إلا لأجل معدود. و ما آن را مدتی معین به تأخیر نمی اندازیم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعید. روزی بیاید که هیچ کس جز به اذن او سخن نگوید پس بعضی از آنها بدبختند و بعضی دیگر خوشبخت. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. اما کسانی که بدبخت شدند پس در آتش دوزخند برای آنها در آن ناله و فریاد است. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. در آن جاودانه خواهند ماند تا آسمان ها و زمین باقی است مگر آنچه پروردگارت بخواهد. بیگمان پروردگارت آنچه را که بخواهد انجام دهد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. و اما کسانی که خوشبخت و سعادتمند شدند پس جاودانه در بهشت خواهند ماند تا آسمان ها و زمین باقی است مگر آنچه پروردگارت بخواهد. عطایی است قطع نشدنی. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. پس
از باطل بودن آنچه اینان میپرستند در شک مباش. آنها نمیپرستند جز همان گونه که نیاکانشان از پیش میپرستیدند و مسلما ما نصیب آنان را بی کم و کاست خواهیم داد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. و به راستی ما به موسی کتاب دادیم، پس در آن اختلاف شد و اگر فرمان پیشین پروردگارت نبود قطعا در میان آنان داوری میشد و همانا آنها در این قرآن سخت در شک و تردید هستند. وَإِنَّ كُلًّا لَّمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. و بیگمان هر کدام چون برانگیخته شوند پروردگارت پاداش اعمالشان را قطعاً به طور کامل و تمام خواهد داد، زیرا که او به آنچه می کنند آگاه است. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. پس ای پیامبر همان گونه که فرمان یافته ای در برابر مشرکان استقامت کن و نیز کسی که با تو به خدا رو آورده است باید استقامت کند و سرکشی نکنید، بیگمان او به آنچه که می کنید بیناست. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. به کسانی که ستم کردند تمایل نکنید که آتش جهنم به شما خواهد رسید و برای شما سرپرست و دوستانی جز خداوند وجود ندارد، آنگاه یاری نمی شوید. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. و ای پیامبر در دو طرف روز و ساعاتی از شب نماز را برپادار، بیشک نیکی ها بدی ها را از بین میبرند، این پندی برای پند پذیران است. واصبر فإن الله لا يضيع اجر المحسنين. و ای پیامبر صبر کن، پس بیگمان خداوند پاداش نیکوکاران را ضایع نخواهد کرد. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. پس چرا از امتهایی پیش از شما خردمندانی نبودند که مردمان را از فساد در زمین باز دارند، مگر اندکی از آنان که نجاتشان دادیم و کسانی که ستم کردند از لذات دنیوی و آسودگی پیروی کردند و گناهکار بودند. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. و ای پیامبر پروردگارت چنین نبود که شهرها و آبادیها را به ظلم نابود کند
در حالی که اهل آن نیکوکار باشند. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. و اگر پروردگارت می‌خواست مردم را یک امت قرار می‌داد، ولی آنها همواره مختلفند. إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. مگر کسی که پروردگارت بر او رحم کند و برای همین آنها را آفریده است. و سخن پروردگار تو محقق شد که مسلماً جهنم را از همه جن و انس پر خواهم کرد. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. و ما هر یک از اخبار پیامبران را بر تو بازگو کردیم تا به وسیله آن دلت را استوار گردانیم و در این قرآن برای تو حق و برای مؤمنان موعظه و تذکری آمده است. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. و به کسانی که ایمان نمی آورند بگو بر روش خودتان عمل کنید، ما نیز بر روش خود عمل می کنیم. وانتظروا إنا منتظرون. و منتظر باشید، ما هم منتظریم. ولله غیب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. و غیب آسمان ها و زمین از آن خداست و همه کارها به سوی او بازگردانده می شود. پس او را بپرست و بر او توکل کن و پروردگارت از آنچه می کنید غافل نیست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام را تلك آیات الكتاب المبین. الف لام را، این آیات کتاب روشنگر است. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. همانا ما آن را قرآن عربی نازل کردیم شاید شما دریابید. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. ما بهترین داستانها را با وحی کردن این قرآن بر تو بازگو می کنیم و مسلماً تو پیش از آن از بیخبران بودی. اذ قال یوسف لأبیه یا ابت اینی رأیت 11 كوكبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. به یاد آور هنگامی را که یوسف به پدرش یعقوب گفت
پدرم، همانا من در خواب 11 ستاره و خورشید و ماه را دیدم. آنها را برای خود سجده کنان دیدم. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. یعقوب گفت ای فرزندم، خواب خود برای برادرانت بازگو نکن که برای تو نقشه بدی می اندیشند. بیگمان شیطان برای انسان دشمن آشکار است. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. و این گونه پروردگارت تو را برمیگزیند و از تأویل احادیث می آموزد و نعمتش را بر تو و بر آل یعقوب تمام می کند، همان گونه که پیش از این بر اجدادت ابراهیم و اسحاق تمام کرد. یقینا پروردگارت دانای حکیم است. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. بیشک در داستان یوسف و برادرانش برای سؤال کنندگان نشانه ها و عبرت هاست. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. هنگامی که با خود گفتند یوسف و برادرش بنیامین نزد پدرمان از ما محبوب ترند، در حالی که ما گروهی نیرومند هستیم، بی تردید پدرمان در اشتباهی آشکار است. اقتلوا يوسف او اطرحوه ارضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. یوسف را بکشید یا او را به سرزمینی دور دست بیفکنید تا توجه پدرتان فقط به سوی شما باشد و بعد از آن افرادی صالح باشید. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. یکی از آنها گفت یوسف را نکشید و اگر می‌خواهید کاری انجام دهید او را به قعر چاه بیندازید تا بعضی از کاروانهای رهگذر او را برگیرد. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. و آنگاه نزد پدر آمدند و گفتند پدر جان، تو را چه شده است که ما را بر برادرمان یوسف امین نمی شماری، در حالی که ما خیر خواه او هستیم. ارسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. فردا او را با ما به صحرا بفرست تا
تا از میوه ها بهره برد و بازی کند، همانا ما نگهبان او هستیم. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. یعقوب گفت آنکه او را ببرید مرا اندوهگین می کند و از این می ترسم که گرگ او را بخورد در حالی که شما از او غافل باشید. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. گفتند با اینکه ما گروهی نیرومند هستیم، اگر گرگ او را بخورد به راستی آنگاه ما زیانکار خواهیم بود. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. پس چون او را با خود بردند و تصمیم گرفتند که او را در قعر چاه قرار دهند، به او وحی کردیم که قطعا آنها را از این کارشان آگاه خواهی کرد در حالی که آنها نمی‌دانند. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. و برادران شبانگاه گریان به نزد پدرشان آمدند. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. گفتند ای پدر ما، همانا ما رفتیم که مسابقه دهیم و یوسف را نزد اساس خود گذاشتیم، پس گرگ او را خورد و تو هرگز سخن ما را باور نخواهی کرد هرچند راستگو باشیم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. و پیراهن او را با خونی دروغین برای یعقوب آوردند. او گفت چنین نیست، بلکه هوای نفس شما کاری را برای شما آراسته است. پس کار من صبر جمیل است و بر آنچه میگویید خداوند مددکار من است. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. کاروانی فرا رسید و پس آنها آب آورشان را فرستادند و او دلو خود را در چاه انداخت. پس چون بیرون آورد یوسف را در آن دید، صدا زد و گفت مژده باد، این کودکی است. و او را به عنوان یک کالا از دیگران پنهان داشتند و خداوند به آنچه می کردند آگاه است.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. و سرانجام او را به بهای اندک چند درهم فروختند و درباره او بی‌رغبت بودند. قال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. و کسی از اهل مصر که او را خرید به همسرش گفت جای او را گرامی دار، امید است برای ما سودمند باشد یا او را به فرزندی گیریم. و این چنین یوسف را در آن سرزمین متمکن ساختیم و تا از تأویل احادیث به او بیاموزیم و خداوند بر کارش چیره است ولیکن بیشتر مردم نمی‌دانند. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. و چون یوسف به مرحله بلوغ و کمال قوت رسید به او حکم و علم عطا کردیم و این چنین نیکوکاران را پاداش می‌دهیم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. آن زنی که یوسف در خانه اش بود از او درخواست کامجویی کرد و درها را بست و گفت بیا در اختیار تو هستم. یوسف گفت به خدا پناه میبرم، بیگمان او عزیز مصر سرور من است، جایگاه مرا گرامی داشته است، مسلماً ستمکاران رستگار نمی شوند. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. و به راستی آن زن قصد او کرد و او نیز اگر برهان پروردگارش ندیده بود قصد وی می کرد. این چنین کردیم تا بدی و فحشا از او دور سازیم، بیگمان او از بندگان مخلص ماست. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. و هر دو به طرف در شتافتند و همسر عزیز پیراهن او را از پشت پاره کرد و در این هنگام شوهرش را نزد دریافتند. آن زن گفت کیفر کسی که خواسته باشد به خانواده تو بدی کند چیست؟
جز این که زندان شود یا عذاب دردناکی ببیند. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. یوسف گفت او با اصرار مرا به سوی خود خوانده است و در آن هنگام شاهدی از بستگان آن زن شهادت داد اگر پیراهن او از جلو پاره شده پس آن زن راست میگوید و او از دروغ گویان است. و این کان قمیصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقین. و اگر پیراهنش از پشت پاره شده آن زن دروغ میگوید و او از راست گویان است. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. پس چون عزیز مصر دید که پیراهن او از پشت پاره شده است گفت این از مکر شما زنان است، بیگمان مکر شما زنان بزرگ است. یوسف اعرض عن هذا واستغفری لذنبك انك كنت من الخاطئین. ای یوسف از این ماجرا صرف نظر کن و تو ای زن برای گناه خود آمرزش بخواه، همانا تو از خطاکاران بوده ای. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. و این خبر به شهر رسید زنانی در شهر گفتند همسر عزیز برای کامجویی غلام خود را به سوی خود می‌خواند، به راستی محبت در قلبش نفوذ کرده است، مسلماً ما او را در گمراهی آشکار می‌بینیم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. چون همسر عزیز سخنان مکرآمیزشان را شنید کسی را به دنبال آنها فرستاد و آنها را دعوت نمود و برای آنها مجلس فراهم کرد و به دست هر کدام چاقویی برای بریدن میوه داد و به یوسف گفت بر آنان بیرون شو. پس زنان چون او را دیدند بزرگش یافتند و دستهای خود را بریدند و گفتند پناه بر خدا، این بشر نیست، این جز فرشته ای بزرگوار نیست. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. همسر عزیز گفت این است همان کسی که مرا درباره او سرزنش کردید.
آری به راستی من او را برای کامجویی به خود دعوت کردم. پس او خودداری کرد و اگر آنچه را که به او دستور میدهم انجام ندهد قطعا زندانی می شود و مسلما خوار و زبون خواهد بود. قال رب السجن احب الی مما يدعونني الیه وإلا تصرف عني كيدهن اصب الیهن واکن من الجاهلین. یوسف گفت پروردگارا، زندان نزد من از آنچه اینها مرا به سوی آن میخوانند محبوب تر است و اگر مکر آنها را از من نگردانی به سوی آنان متمایل میشوم و از نادانان خواهم بود. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن انه هو السمیع العلیم. پس پروردگارش دعای او را اجابت کرد و مکر آنان را از او بازگردانید، بیگمان او شنوای داناست. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. سپس بعد از آن که نشانه‌های پاکی یوسف را دیدند تصمیم گرفتند تا مدتی او را زندانی کنند. ودخل معه السجن فتيان قال احدهما اني اراني اعصر خمرا وقال الاخر اني اراني احمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. و دو جوان همراه او وارد زندان شدند. یکی از آن دو گفت من خواب دیدم که انگور برای شراب می فشارم و دیگری گفت من خواب دیدم که نان بر سر حمل می کنم، پرندگان از آن می خورند، ما را از تعبیر آن آگاه کن، بیگمان ما تو را از نیکوکاران می بینیم. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. یوسف گفت پیش از آنکه طعام شما را بیاورند و تناول کنید شما را از تعبیر خوابتان آگاه می سازم. این چیزهایی است که پروردگارم به من آموخته است. همانا من کیش قومی را که به خدا ایمان نمی آورند و آنان به سرای آخرت نیز کافرند ترک کرده ام. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. از کیش نیاکانم ابراهیم و اسحاق و یعقوب پیروی کرده ام.
برای ما سزاوار نیست که چیزی را شریک خدا قرار دهیم. این از فضل خدا بر ما و بر همه مردم است، ولیکن بیشتر مردم شکر نمیگزارند. یا صاحبی السجن أأرباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار. ای رفقای زندانی من، آیا خدایان پراکنده بهترند یا خداوند یکتای قهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ما به جای خدا چیزی را نمی پرستید مگر نامهایی را که خود و نیاکانتان به آنها داده اید. خداوند هیچ دلیلی بر اثبات آنها نازل نکرده است. فرمان روایی تنها از آن خداوند است. فرمان داده است که جز او را نپرستید. این است دین راست و استوار، ولیکن بیشتر مردم نمیدانند. یا صاحبی السجن اما احدكما فيسقي ربه خمرا واما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. ای رفقای زندانی من، اما یکی از شما آزاد می شود، پس سرور خیش را شراب خواهد نوشانید و اما دیگری پس به دار آویخته می شود. آنگاه پرندگان از گوشت سر او خواهند خورد. امری که درباره آن از من نظر خواستید چنین مقدر شده است. وقال للذي ظن أنه ناج منهم اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. و یوسف به آن کسی از دو نفر که دانست رهایی می‌یابد گفت مرا نزد سرورت یاد کن. ولی شیطان یاد کردن او را نزد سرورش از خاطر او برد. پس یوسف چند سال در زندان باقی ماند. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. و پادشاه گفت همانا من در خواب 7 گاو چاق را دیدم که 7 گاو لاغر آنها را میخورند و 7 خوشه سبز و 7 خوشه دیگر را خشک میبینم. ای بزرگان، درباره خوابم نظر دهید اگر خواب را تعبیر میکنید. قالوا
أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. اینها خوابهای آشفته و پریشان است و ما از تعبیر خوابهای پریشان آگاه نیستیم. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. و یکی از آن دو نفر که نجات یافته بود بعد از مدتی یوسف را به یاد آورد گفت من شما را از تأویل آن خبر می دهم، پس مرا به سوی جوان زندانی بفرستید. يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. چون نزد یوسف آمد گفت یوسف ای مرد راستگو، درباره این خواب که 7 گاو چاق 7 گاو لاغر آنها را میخورند و 7 خوشه سبز و 7 خوشه دیگر خشک برای ما نظر بده تا من به سوی مردم باز گردم، شاید آنان با خبر شوند. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. یوسف گفت 7 سال پی در پی زراعت کنید، پس آنچه را درو کردید جز اندکی که میخورید بقیه در خوشه اش باقی بگذارید. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. سپس بعد از آن 7 سال سخت قحطی می آید که آنچه را برای آن سالها ذخیره کرده اید می خورید جز اندکی از آنچه که برای بذر ذخیره خواهید کرد. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. سپس بعد از آن 7 سال سالی فرا می رسد که باران فراوانی نصیب مردم می شود و در آن سال مردم افشردنی ها را می فشرند. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. و پادشاه چون این تعبیر را شنید گفت او را نزد من بیاورید. پس چون فرستاده پادشاه نزد او آمد یوسف گفت به سوی سرورت بازگرد، پس از او بپرس ماجرای زنانی که دستهای خود را بریدند چه بود. قطعا پروردگارم به نیرنگ آنها آگاه است. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. پادشاه آن زنان را خواست و گفت جریان کارتان چه بود هنگامی که یوسف را به سوی خود دعوت دادید؟ گفتند پناه بر خدا، ما هیچ گناهی بر او ندانسته ایم. در این هنگام همسر عزیز گفت اکنون حق آشکار شد، من بودم که او را به سوی خود خواندم و خواهش مرا رد کرد و بیگمان او از راستگویان است. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. سخن را بدین خاطر است تا عزیز بداند که من در نهان به او خیانت نکرده ام و اینکه خداوند مکر خائنان را به هدف نمی رساند.